کاری که میخوایم بکنیم الان اینه که این مانیفولر رو الان در میارم، سرسیرنداش رو اوراق میکنم، یعنی اول باز میکنم در میارم اوراق میکنم، کارهایی که باید دو سرسیرنداش انجام بدیم و انجام میدیم، سیرندش یه سری کارها باید روش انجام بدیم که اونا هم اینو باز کردن توضیح میدم چه کارهایی باید بکنیم، یه سری از کارهایی که روش انجام میدیم و میدونم چیه، از الان توضیحاتشون رو میدم، یه سری کارهاش خودم نمیدونم باید چی کار کنم که در گذر زمان همینجوری که داریم میریم جلو انجام میدیم و میدیم و نه همینجوری که داریم میریم جلو انجام میدیم خودمون هم سر در میاریم که باید چی کار بکنیم روی اون کاره. چیزی که هست اینه که قدرتی که میخوایم از این موتور رو بگیریم بالای 1000 هورسپاور و میخوایم آمادهش بکنیم برای توربو. امیدوارم که پروژه خوبی از آب در بیاد. این موتور موتوری نیست که خیلی زیاد روش کار کرده باشن، ما میخوایم روش شروع کنیم کار کردن، تمام مزیتاش و عیب و ایرادهایی که توش هست و تا جایی که عقلمون میکشه بگیریم. خیلی فرصت خوبیه برای شما که همزمانی که من دارم روش کار میکنم بلند بلند فکرم رو برای شما هم توضیح بدم، هر چیزی اشتباه در بیاد معلوم میشه، هر چیزی درست در بیاد هم معلوم میشه. سعی میکنم بیشتر چیزایی که به ذهنم میرسه رو توضیح بدم تا برای اونایی که میخوان روی موتور یه موتوری دیولپ انجام بدن، میخوان روی موتوری تقویت بکنن ولی اطلاعاتی از اون موتور وجود نداره، بدونن که چجوری باید چه کاری رو شروع بکنن و چجوری باید ادامه بدن و انجام بشه. بریم که شروع کنیم. یه سری از پیچاش واز است، واز بوده، یعنی قبلا این تک مانیفولداش رو تو بار باز کردی که بیاد نشکنه نبشکنه. بعد سری پیچ های این تک مانیفول شل است، اینا 8 میخوره وزیش 10 میخوره، آنه بگیرین آنه بگیرین وقلی بگیر شیر بگیرم خودت بگیر بده بغلی بگیره بگیر بگیره بگیرم یعنی باز شد با امیراتی. این تک مانیفولدش همونجوری که توضیح دادم قبلا هم یه بار فکر کنم گفتم، وقتی دریچه گازش باز میشه این سمتش با اون سمتش مسیرشون جداه، یعنی وقتی دریچه گاز باز میشه یه دونش میره داخل این مسیرا که وقتی میره داخل این مسیرا با اینا وصل میشه میچرخه میاد برای سیلندرهای اونوری، یه دونه مسیر جدا میره تو این پلنوم که اینجا دوباره از زیر میچرخه میره برای سیلندر اونوری. یعنی نگاه بکنیم اینجا 1 2 3 4 تا 1 2 3 4 تا اینجوریه که این به سیلندرهای اینوری راه داره، این به سیلندرهای اینوری فقط راه داره. اینجا پشت مانیفود این پشت مانیفود این دوباره به این پلنوم، اینا مخزنن، این دوتا مخزنن، این دوتا اینجوری با یه دونه لوله به هم وصلن که توی این موتوره من میتونم نشون بدم، با این لوله به هم وصلن، این لولهی که اینجا هست، این لولهی که اینجا هست اومده این دوتا پلنوم رو به هم وصل کرده، وسطش یه سرو موتور گذاشته و یه دریچه داره، وسطش یه دونه دریچه داره، این دریچه در حالت معمول بسته، دور که میره بالا این دریچه باز میشه، این پلنوم ها رو به هم وصل میکنه که بتونه دور بالاش هم یه ذره قوی تر بکنه. این با اون سروایی که اینجا هست اینا رو از هم دیگه جدا و غیر جدا میکنه. خب این تک مانیفولدش فابریکش همینجوریه، پیچاش خیلی نازکن، مثلا اگر بخوایم بوست بکنیم توش اینجا هیچ پیچی نداره، این که کلا رد میکنه، یه واشر داره اینجا. یه چیزی خیلی جالب بذار درباره این مانیفولده بگم، یه جلوتر اینا نگاه کن، این مانیفولده اینایی که میبینین این پورتا از اینا بزرگتر نیستن، این الان ساعت مقطع ما بخوایم اندازه بگیریم از این خیلی بزرگتر در میاد، ولی ساعت مقطع رو اینجوری اندازه نمیگیرن. من یه پست جداگونه برای اندازه گیری ساعت مقطع حتما باید بذارم، ساعت مقطع اینا رو اینجوری اندازه میگیرن با زاویه‌ای که خود لوله اومده، چون این از یه مقطعی برش خورده، چون از یه مقطعی برش خورده، اینجایی که میبینین اینجوری بزرگ شده،
این به خاطر برشکاری مقطعشه. مگر نه این اگه مانیفولد بیاد روش یه لوله در نظر بگیریم که اینجوری اومده، داخل لوله اندازش با اینا و اینا و اینا همه یکیه، یعنی سطح مقطعش رو باید تو زاویه خودش اندازه بگیریم. اینجوری نباید نگاه بکنیم بهش بگیم خب این شکلی و بیزیه، پس اینو از اینجا تا اینجا و اینجا تا اینجا اندازه بگیریم. این اشتباهیه که ممکنه تو بعضی از حالتا شما انجام بدین، این اشتباه رو انجام ندین. بریم که بقیه مانیفولدش رو باز کنیم. این فیول ریلش هم به درد نمیخورد. فیول ریل خب هشت میخورد دوکتوکی. فیورل ریل سوختش اجکتوراش خیلی وقت خوش شدن سر جای خودشون. بعد اینا رو با حوصله همینجوری هی بازی بدیم تا اورینگاش یه ذره چیز بشه. معمولا اگه اسپری دبل دی 40 هم بهش بزنیم راحت تر میتونیم در بیاریم، یه موتوری که خیلی وقت دست نخورده باشه. یه رو بیچه همینجوری زور زد و یه دفعه کشید بالا، ولی هرچه آدم حوصله به خرج بیشتر بده که نه موقع در آوردن هرچی کمتر بشکنیم بهتر. چشم بسته قیب گفتم. اسپری دبلیتی چه ندارم، بیزار روغم بیان بشون بزنم. خیلی سفت اورینگاش خیلی سفت و جا خیلی وقت دست نخورده، شیفت همینجوری تو جا. اولی در اومد، دومی این بر در اومد، این شلوار باید در بیاری. بعضی موقع اینا واقعا در نمیان، باید مثل شلوار در بیاری، مثل شلوار باید چیز کنی. بو بنزین ژاپن میده. یه اورینگاش یه احتمال همشون خرابن، باید عوض شن دیگه. البته این اینجکتور دیگه هیچ وقت توش استفاده نمیشه این موتور، چون این اینجکتورهای فابریکش بوده و حجمشون هم حجم کمیه. فکر کنم 380 سی سی باشن. اینا استفاده نمیشن دیگه. آخریه چقدر صفت گیر کرده داخلش، بعد جور گیر کرده، بعد جور درش میارم الان.
یه حرفی زدم الان گفتم حواستون باشه اینا، حرفمو پس میگیرم الکی. نه اگر این موتوری میخواین جمع در بیارین بعدا خودتون میخواین ببندین شک کنین، یه ذره حوصله به خرج بدین سر این وسیله ها. عصبی بازی و نمیدونم خستم و نمیدونم فلان و اینا معمولا تو این کارا جواب نمیده، باید یه ذره با حوصله رو این چیزا کار کنین. خب این اینجکتوراشه، من این ورش که قبلا در اومده بود. خب کم کم وسیله هاشو میام به ترتیب همینجوری که دارم باز میکنم میچینم، اینا رو بعدا انبار میکنم. خب واسه کانتینر میارم برای پیچاش، پیچای پایینی مانیفولدش باز میکنم، اینا همه ده میخورن، یعنی بوکس ده میخورن. این موتور جزء موتورهای میلیمتری حساب میشه دیگه، از یه سالی به بعد فورد و جی ام شروع کردن به استفاده از پیچا یا اندازه دایمنشن های میلیمتر. قدیما از اینچ استفاده میکردن، همه چیشون اینچی بود، الان چه پیچاشون چه بقیه قطعاتی که تو موتوره دیگه سیست نیفتم، همه رو دیگه اومدن چیکار کردن؟ میلیمتری کردن. آچارهایی هم که میخوره دیگه از آچارهای میلیمتری استفاده میشه. این موتور رو من باز کرده بودم قبلا، موتور این شکلی رو باز کرده بودم قبلا. موتور خیلی یه سری از قطعات شبیه موتور تریوزده، یعنی شبیه موتور تویوتا درست شده. حالا والف ترین و سیستم سوپاپاش نه، ولی پورتای اینتیکش، پورتای دودش، راه‌های آبش، اینا همه شبیه سرسیلند تریوزد درست شده. نه اینکه از اون کپی کرده باشن، این خیلی روی موتور خود فورد دیولپ کرده، یعنی خیلی هزینه کرده، خیلی کار کرده روش تا بتونه این موتور رو به سرانجام برسونه. از یه سالی به بعد دیگه اومد میرسوپاپ اوورهد درست کرد، یعنی بالای سرسیلند گذاشت. موتورهای قدیمشون میرسوپاپ وسط می‌خوردن و زمانی که اومدن روی این کار کردن دیولپمنت، تحقیقات زیادی انجام دادن و دیگه در نهایت رسیدن به این موتور که موتور فورد مادولا رو درست کردن. ورژن 5 لیتریش 5000 سی سی، سیلندرش آلومینیومه و رو مستانگای 5 لیتری هست که خیلی هم موتور قویه، خیلی هم موتور محبوبیه. اینم دقیقاً همون موتوره ولی با سیلندر چدنی. بهش میگن کایوت، به اون موتور میگن کایوت. خب اینم در اومد، اینم بذارم اینجا. خب این پورتای ورودیشه، پورتای بدی نداره، پورتای خیلی خوبی داره، یعنی از لحاظ فلو سرسیلندراش فلوی خیلی خوبی دارن. اندازه میگیریم، حالا گفتم مقایسه میکنیم با چند تا سرسیلندر دیگه، هم میتونیم مقایسهش بکنیم. جا برای کار کردن زیاد داره سرسیلندراش. حالا باز میکنیم پورتوپالیش رو، این چیزاش رو انجام میدیم، اندازه برداری، حالا ساعت مقطع و بقیه کارهایی که میخوایم روش بکنیم و همه موقع باز کردن اون کارا رو انجام میدیم. چیزی که میخواستم بگم اینه که موتور قابلیه برای کار کردن، یعنی موتوریه که زیاد کسی بهش توجه نکرده، ولی اگر بهش توجه بشه و کار بکنیم روش و خوب در بیاد خیلی پروژه باحالی میتونه باشه، چون پتانسیل بالایی داره برای قدرت گرفتن. یعنی حداقلش اینه که چیزی که من میبینم، موتوری که به چشم میبینم با توجه به چیزایی که چشمی به آدم نشون میده، حالا غیر از کیفیت بد پیچاش کیفیت خوبی ندارن، کلا همه پیچای دور و بر موتور کیفیت خوبی ندارن، غیر از اون بقیه چیزایی که تو موتور به کار برده شده کیفیت خیلی خوبی دارن. از ریختگریش گرفته که قالبای خیلی ترتمیزی داشته تا استحکام قطعاتی که اومده حالا استفاده کرده. خب برسیم به بقیه اوراق کردنمون.
درس و پاپا رو در میارم. الان کاری که میخوام بکنم دوتا درس و پاپا رو در میارم، جلوی موتور رو خلوت میکنم، سینی جلو رو باز میکنم، سرسیلندر رو پیچاش رو شل میکنم، سرسیلندر رو جدا میکنم، بعد موتور رو برمیگردونم، از زیر موتور رو عراق میکنیم، بریم که بقیه کار رو انجام بدیم. کمتر حرف بزنم، بیشتر کار کنم. بوکس 13 من معمولا موقعی که یه موتور دارم کار میکنم دوست دارم بیشتر با ابزار دستی کار کنم، نه اینکه حالا دوست داشته باشم. اینم دلیل داره، دلیلش هم اینه که یه موتوری رو که به صورت استوک داریم باز میکنیم، اگر دست نخورده باشه همینجوری میخوایم بازش بکنیم، موقعی که یه ایرادی توی یه جایش باشه همون موقع باز کردن دست به ما نشون میده، میگه مثلا این پیچه اینجا شل بود، اینو باز کردم اینجا شل بود، اینو باز کردم اینجا هرز بود، اینو باز کردم اینجوری بود. و میتونه آدم نوت برداری بکنه و ازش اطلاعات بگیره از اون موتوره. اما اگر قرار باشه با بوکس بادی باز بکنیم یا ابزارهایی که زیاد سنس ندارن به دست آدم، یعنی زیاد اون اطلاعات رو به ما نمیدن، اون موقع دیگه یه سری از اطلاعات از موتور نمیشه گرفت. البته من قبول دارم که خب هرچی ابزار سریع‌تر باشه میتونه کارمون رو سریع‌تر بکنه. یه موقع هست که شرایطی قرار میگیریم که مجبوریم از اون ابزارها استفاده بکنیم، یا اینکه سرعت عمل می‌خوایم، خیلی چیزای موتور برامون مشخصه، سرعت عمل می‌خوایم، از اونها استفاده می‌کنیم و تند و تند کارمون رو پیش می‌بریم. اما اگر قرار باشه از موقع باز کردن از موتور اطلاعات هم بگیریم، بهتره که همه کارو با دست انجام بدیم و همه کارمون رو با دست بکنیم که بتونیم اگر احیانا چیزی ایراد داشته باشه اون ایراد رو بتونیم بفهمیم. و بارها برای خودم هم اتفاق افتاده این داستان. پلاستیک های بست های چیزه که جلو کارمون رو میگیره، مجبور بودم با آچار اینا رو باز کنم. خب این کویلاشه اینا هم چیز ندارن، یعنی پیچی ندارن بسته بشن. وقتی کویلشون بسته میشه یه قاب میاد روشون که این قاب این کویلا رو فقط میگیره پایین. حالا الان میتونیم ببینیم. سعی میکنم واشرش رو خراب نکنم، سالم در بیارم. یه گوشه هایی از واشرش خود کارخونه چسب میزنه که اونا رو اگه حواسمون باشه اینجا، اونا رو اگه حواسمون باشه واشرش سالم در میاد و میشه دوباره ازشون استفاده کرد. اینا رو واشرش سیلیکونیه و تمیزم هست، برعکس بعضی موتورها که واشر پلاستیکی استفاده میکنن، این واشرش جنسش سیلیکونیه، کیفیت خیلی خوبی هم داره. و اینا هم کاسه نمدایی هن که روی جای شمع میان نصب میشن، بالای شمع ها نصب میشن. خب روی میتسو پاپاش میشه گفت تمیزه، اثری از خوردگی نیست، اثری از خوردگی ندارن میرسی پاپا، تمیز کار کردن، چال نداره، چالی چیزی نداره، فرو رفتگی نداره. کپه های میرسی پاپش اینجوری رو همدیگه لینک شدن، این بالا گریدل دارن، یعنی کپه هاش جداه، یه گریدل هم بالاش درست کردن که از بالا کپه ها رو بگیره، تو دور و بالا اینا تکون نخوره. این چیزاییه که برای ساخت یه دونه موتور مهمه. میرسوپاپاش کیفیت خیلی خوبی دارن. حالا باز کردم روش ساختشون هم میگم، کیفیت خیلی خوبی دارن، به روش هیدروفورمینگ درست شدن،
یعنی یه لوله بوده، هیدروفورمینگ یه لوله ایه که بادمک ها جدا درست میشن، بعد این لوله میاد داخلش فشار هیدرولیک میزنه باد میکنه اینا رو میگیره. خب این میرسوپا باشه، سیستم فنربندیش اسپک داره، اسپک ها رولری هن و با یه ذریبی زیر اینا سوار شدن که خب حالا در میاریم همه چیزاشو با مشخصات نگاه میکنیم. زنجیرش هم با یه زنجیر معمولی دوتا میرسوپا به هم وصله، ولی یه زنجیر از این زنجیرهای های پرفورمنس هست که کل موتور رو با این میچرخونه. یعنی یه زنجیر معمولی برای چرخوندن دوتا میرسوپا و یه زنجیر از این زنجیرهای های پرفورمنسی که صدا نمیدن، دندونه های این شکلی میخورن صدا ندارن این زنجیرها و تو دور بالا هم خوب عمل میکنن این زنجیرها. خب در صبح با موبایل رو باز میکنیم و میریم سراغ سینی جلو. چای مال این تک ماری فورده اینا اجکتور هم اینا پیچای پایینه این تک ماری فورده اینا پیچای درس و پاپه اینا آشغال اضافه روش بوده، یه سری پیچ همجوری افتاده بود روش. اینا رو همه جمع میکنم بعدا مرتب میچینم. این ور سرسیرنده این تیکش یه ذره روغنش از طلایی زده به رنگ خیلی تیره تر، این ورش هنوز طلایی مونده، اون ور موتور خیلی طلاییه، این ور موتور خیلی طلاییه. البته خوبه که موتور داخلش طلایی باشه، یعنی نشوندهنده اینه که خب روغن خوب بوده همیشه داخلش، روغن کرکسیف نبوده داخلش و موتور هم زیاد کار نکرده، چون اگه زیاد کار بکنه رنگش اونجوری میشه. حالا چرا اینجاش اینجوری شده؟ اینجوری شده باید نگاه بکنیم ببینیم گردش روغنش چجوری بوده، اونجا مشکلی نداشته، اون دو سی چند سیلند آخر یا دمای کار کرده اینجا در سوپا بالاش دمای زیاد بوده که اونجوری رنگش اونجوری عوض شده، چون این سرسیلندش که بهش میخوره چیز باشه، بهش میخوره خیلی تمیز کار کرده، اینجا هم پشت موتورش تقریبا طلاییه، اینجاش یه ذره رنگش عوض شده. حالا میتونه مثلا اینجا ایراد داشته باشه، آره میتونه ایراد داشته باشه. اگر اینو بخوام نگاه کنیم اینجا راه آبشه که این دوتا رو به هم وصل میکرده، اینجا انگاری لیکیج راه آب داشته، یعنی مثلا این سیرنده احتمال داره خنک‌کاریش این قسمت جلوش ایراد داشته باشه. البته نمیدونم، زیاد ربطی شاید نداشته باشه، ولی چیزی که هست الان جلوی موتور اینور رنگش سیاه‌تره. اینا پاک میشه، تمیز میشه، ولی وقتی یه روغنی توی موتوری هست اون ورش طلاییه،
این ور عقبش طلاییه و جلوش رنگش تیره تر شده، یعنی اینجا گرمای بیشتری بوده. حالا ممکنه اگزوزش یا مثلا جایی که تو اتاق سوار شده بوده، مثلا اینجای موتور راحت خنک نمی‌شده و اینجاش گرم‌تر مونده و برای همین بخار و روغن اینجا چیز بوده. البته میتونیم چک کنیم این بخار و روغناش ممکنه ممکن بوده، بعدن حالا اینا رو چک می‌کنیم تخلیه‌اش درست نباشه، بخار و روغن داغ داخلش مونده باشه، و که حالا تو قسمت‌های بعدی که با دیتیل‌تر نگاه می‌کنیم برش این ور سمت راست موتور، چون این از سمت راننده حساب میشه. راننده که میشینه تو کشورهای آدمیزادی، راننده ها سمت چپ میشینن، این ور میشه سمت راست موتور. سمت راست موتور جلوی موتور چرا اینجوریه؟ بعدا چک میکنیم. حالا بگیرش. با بره قفلش. اینو با دست بگی بالا که این پایین بیست ضربه نه. بری شل نشد. بری رزبش آدمی زادی بود، فکر کردم اینه، یعنی یادم نبود که این رزبش آدمیزادیه. اینا اکثرشون رزبشون برعکسه، بنزا اینا رزبشون برعکسه، این رزبش چیز بود، یعنی چپگرد نبود. باز رفت پولی هرزگردشه، هرزگرد تسمه هاست، تسمه هایی که دورتا دورش میان و تنشنر فشار فنری میدازه رو همش. واتر پمپشو در میاریم. واتر پمپ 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 میکنه آب رو. این سمت آبش چون بلوکش شدنیه معمولا کیفیت پیچاش هم خوب نیست، اینا همیشه آدم در سر داره با باز کردن اینا، ولی خب این موتور خدا رو شکر خوب داره باز میشه این پیچاش، گیری تو اینا نداریم. پیچاش هم خیلی تمیزه، چیزش باز میشه تمیزه تمیزه. اینا یه ذره زنگ زده باشن دیگه پیر آدم رو در میارن این پیچا، یه ذره زنگ زدگی داشته باشه واقعا. خیلی صفر به نظر میرسه. خیلی صفر دیگه هاینا در نمیاد، چیز قوی تر میخواد. این جایی که
خیلی قفل شده واته پاپه تو جای خودش. قفل رفته. یه ذره داغش میکنیم بعد درش میکنیم. این جاهایی که خودش گذاشته برای هل دادن یه دونه از جاهاش رفت. حالا یه ذره داغش میکنیم بعد درش میکنیم. دور تا دورش بقیه جاهاشو باز کنم. پولی سرمی لنگش رو باید شور بکنیم. پولی اینه باید شورش بکنیم. این پیچش خیلی سفت نیست مثل پیچای ماشین های دیگه. اینش ولی سفته، یعنی به زور رفته تو. باید بزنیم فولی کش درش بیاریم. دمپرش هم اینجاست، یعنی این دمپر لاستیکی داره که باید بزنیم درش بیاریم. یه ذره بیارم جلوتر. از بیرون ببندم که از اینجا، از پشت اینجا، این پشت این پولیه بتونه بگیر. البته اگه بتونه بگیره میتونه رد شه، جا نداره. اینم که دمپره، دمپر لاستیکیه. دمپر لاستیکی رو خیلی خوب نمیتونه بگیره. بگیره این دمپر از اینجا جدا. سه تا پیچ داره که این پولی کشه مخصوص براش درست کنیم. یه پولی بکشه مخصوص با براش درست کنیم. این ستا با این ستا پیچ ها یه صفحه بذاریم. این ستا پیچ ها رو که سفت بکنیم خود صفحه اینو میکشه بیرون. اون کار رو باید بکنیم. بریم که اون کار رو بکنیم. اساسش هم خوب میگیره. بیا تو فیلم بگی من درست کنم بهتر. اینجوری مهندسش دست که تو دستش شرخی چشمی.
سه تا 120 درجه دیگه. حالی با اینجا داره طبقه طبقه هیچی چشمی به نظر درست درمده؟ به نظر درست درمده؟ بریم ببینیم. نه درست درمده این یکی که ما این وقت هم بوده بیچ بیچ یه درش درسته یه درسته یه ذره این بره این درسته اومده سر جاش بسته رفته توربینا خاموش این صدا نمیگیره مگه چه اینو میذاری این درست این درست این درست درست اونو فقط باید همین درست این درمی جار درست خوبه این بگیم باید درست میشه بگیم دقت نمی کنی ها دقت نمی خود کشید رو اون سوراخ با فرز الان میارمش باید
چون این پیچ وسطی هست هر چقدر اینا صف کنم جلو نمیرم، اینا فقط پولی رو دارم میکشم بیرون. نگاه کن چقدر اومده پشت. این هم اومده جلو. در اومد فولی را اینجا